پاییز شد و مدرسه ها دوباره باز شدن. یکی از دغدغه‌هایی که ما مادرها مخصوصا داریم اینه که نگرانیم بچه‌ها تو مدرسه چی میخورن، چی میخرن، آیا چیزی که میخورن خوبه، مقوی، سالمه. چیزی که به نظر من میرسه اینه که برای پسرم یه کیکی درست کنم که هم مقوی باشه، هم خوشمزه باشه، که بتونه هم توی خونه به عنوان میان وعده مصرف کنه، هم توی مدرسه. سلام، پریسا کاوندی هستم و اینجا کانال پریسا کیکه. توی این ویدیو میخوام کیک شیره و ارده رو بهتون آموزش بدم. این کیکی که تو شکر به کار نرفته و به خاطر اینکه شکر نداره خب سالم تره. به جای شکر از شیره انگور من استفاده کردم. شما میتونید هر شیره دیگه ای مثل شیره خرما، شیره انجیر، شیره توت، هر شیره ای که با ذائقتون هماهنگ استفاده کنید. داخلش ارده کنجد استفاده شده، از کری بادام زمینی استفاده شده. به خاطر وجود این مواد خیلی مقویه، هم پروتئین داره هم کلسیم داره و برای بچه ها خیلی مقویه و گزینه خوبیه. میتونید همین کیک رو توی قالب معمولی درست کنید، هم میتونید توی کاپ کیک، تو قالب‌های کاپ کیک بریزید، تو قالب‌های مافین بریزید، برای که بچه‌ها راحت‌تر بتونن با خودشون ببرن مدرسه و میل کنن. بریم که با هم درستش کنیم. برای شروع تخم مرغا رو که به دمای محیط رسیده یکی یکی داخل ظرف میشکنیم. و بعد وانیل رو بهش اضافه میکنیم. همزن رو روی دور تند میذاریم و شروع میکنیم به هم زدن مواد تا کرمی رنگ و کشدار بشه. مقدار زمانی که مصرف میشه طی میشه به قدرت همزن شما بستگی داره. یکی دو بار حین کار همزن رو خاموش میکنیم و مواد رو با لیسک از اطراف ظرف تمیز میکنیم تا تخم مرغ به اطراف ظرف نچسبیده باشه و کیکمون بوی زخم تخم مرغ نگیره. بعد از اینکه مواد به این صورت کرمی رنگ و کشدار شد، شیره انگور رو بهش اضافه میکنیم. شما میتونید از شیره خرما، شیره انجیر، شیره توت هم به جای شیره انگور استفاده کنید. مواد رو حدود 1 دقیقه هم میزنیم و بعد روغن مایه رو بهش اضافه میکنیم. روغنی که استفاده میکنیم روغن پخت و پز هست. و بعد کمی مواد رو هم میزنیم. حالا کره بادام زمینی رو اضافه میکنیم. شما میتونید از کره حیوانی یا گیاهی هم به جای کره بادام زمینی استفاده کنید. و بعد ارده کنجد رو بهش اضافه کنید. و در نهایت شیر رو بهمون اضافه میکنیم. همزن رو روشن میکنیم و با دور تند حدود 1 دقیقه مواد رو هم میزنیم تا خوب به خورد هم دیگه بره. حالا نوبت اضافه کردن مواد خشکه که باید حتما اونا رو الگ کنیم. آرد رو میریزیم، بیکینگ پودر و پودر کاکائو. مواد خوش رو روی مواد خیس الک می‌کنیم. کمی با همزن دستی خمیر رو هم میزنیم تا آرد به خورد مواد بره.
و بعد حدود 1 دقیقه با دور کند خمیر رو با همزن هم میزنیم تا گلوله‌ای از آرد توی خمیر باقی نمونه. بعد از اینکه خمیر به این صورت در اومد، همونطور که توی تصویر میبینید، گردو رو بهش اضافه میکنیم. و با لیسک خوب مواد رو با هم مخلوط میکنیم. قالب قطر 23 سانت رو با روغن جدا کننده خوب چرب کنید. آموزش روغن جدا کننده خانگی رو قبلا توی کانال گذاشتم، لینکش رو بالای صفحه میذارم، میتونید خودتون درست کنید. بعد از اینکه از این روغن استفاده کنید، به هیچ عنوان کیکتون به قالب نمیچسبه و به راحتی جدا میشه. مایه کیک رو توی قالب میریزیم و خوب به همه جای قالب انتقالش میدیم و چند ضربه روی سطح کار میکنیم و میذاریم داخل پلی که از قبل گرم شده با دمای 180 درجه به مدت 40 تا 45 دقیقه. البته با سیخ چوبی بعد از 30 دقیقه چک کنید. اگه به سیخ چوبی نچسبید کیکتون آماده. اگه میخواین که توی کاپ کیک یا مافین درست کنید، باید خمیر رو توی قیف بریزید و داخل قالب مافینتون کپسول کاغذی قرار بدید و همونطور که تو تصویر میبینید کپسولا رو با مایع کیک پر کنید. سعی کنید که 2/3 بیشتر از 2/3 کپسولا رو پر نکنید، چون مافینا پف میکنن و سرریز میکنن. مافینا رو توی فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه به مدت 15 الی 20 دقیقه قرار بدید. میتونید مثل من از شکلات، کشمش یا گردو برای تزیینش استفاده کنید. بعد از اینکه کیک خنک شد، به وسیله یک کاردی که نوک تیزی نداره اطرافش رو از قالب به آرامی جدا کنید و توی ظرف مورد نظر برگردونید. اینم از کیک بسیار بسیار خوشمزه و مقوی ما. بافت خیلی نرم، خیلی اسفنجی و خیلی خوشمزه‌ای داره. برای تزیینش من از گاناش شکلاتی استفاده کردم به نسبت مساوی خامه صبحانه یا خامه قنادی رو با شکلات روی حرارت غیر مستقیم قرار میدیم و بعد از اینکه آب شدن خوب مخلوط میکنیم و روی کیک میریزیم. شما هم میتونید هم از گاناش استفاده کنید، هم میتونید ارده کنجد رو با شیر مخلوط کنید و روش بریزید و یا هر تزیین دیگه‌ای که دوست دارید کیکتون رو باش تزیین کنید و نوش جان کنید. اینم از کیک شیره انگور و ارده. امیدوارم درست کنید و لذت ببرید. قالب‌های مافین هم اگه درست کنید، کاپ کیکمون به این صورت آماده میشه. خیلی خیلی نرم، خیلی خوشمزه و خیلی بافت اسفنجی داره. امیدوارم شما هم این کیک رو درست کنید و در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. نوش جان. دوستان، اگر از این آموزش لذت بردید ممنون میشم که منو سابسکرایب کنید و لایک کنید، برام کامنت بذارید و اینکه ازم حمایت کنید، چون لایک شما باعث میشه که ویدیوی من به تعداد زیادتری از افراد نشون داده بشه و اونا هم اگر این آموزش رو نیاز داشتن بتونن ازش استفاده کنن. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. مثل همیشه لحظاتون پر از شادی و لبخند.